این محتوا بخشی از مجموعه پادکست های دانش ابزار تولید شده توسط گروه ماشینکاری علمی. عنوان این اپیزود مهندسی لبه‌های برشی، تحلیل هندسه ابزار، مکانیزم‌های کنترل براده و بهینه‌سازی پارامترهای ماشینکاری هست. سلام. خب امروز قراره تو این بررسی عمیق بریم سراغ یه دنیای میکروسکوپی اما فوق‌العاده پرقدرت تو فرایند براده برداری. شما به عنوان یه مهندس ساخت و تولید یا متخصص ماشینکاری خیلی خوب میدونید که هسته مرکزی تمام ابزارهای ما همون هندسه پایه گوه است. سلام. دقیقاً همینطوره. و خب ما قرار نیست اینجا تعاریف اولیه و پایه‌ای رو مرور کنیم. شما که داری به این مبحث گوش میدی میدونی ابزار چیه و قطع کار کدومه. مأموریت امروز ما تو این بررسی عمیق رمزگشایی از اون فیزیک پنهان تو هندسه ابزارهای برشیه. درسته. میخوایم ببینیم چطور تغییراتی در حد فقط چند دهم میلیمتر روی لبه یه اینسرت میتونه مرز بین یه ماشینکاری فاجعه بار با ارتعاشات مخرب رو از یه عملیات کاملا اقتصادی و روان جدا کنه. اگه همین الان تو کارگاهت پای دستگاه CNC ایستادی و درگیر بهینه‌سازی پارامترهای برشی هستی، این تحلیل دقیقاً برای شخص شماست. بحث رو راستش باید از نقطه برخورد ابزار و قطع کار شروع کنیم. جایی که فیزیک جامدات و ترمودینامیک به بیرحمانه ترین شکل ممکن با هم تلاقی میکنن. تو ماشینکاری صنعتی ما با نیروها و تنش‌های برشی خیره کننده‌ای سر و کار داریم و درک رفتار متالورژیکی فلز تو همون نقطه میکروسکوپی برش کلید طلایی ماست. خب ما اینجا همیشه با یه تضاد روبرو هستیم دیگه، درسته؟ همون بازی میلیمتری با زاویه آزاد و زاویه پیشانی یا همون ریکتانگل. 100%. ببینید هرچه ما این زاویه ها رو بازتر کنیم تا گوهه تیزتری داشته باشیم، نفوذ تو شبکه کریستالی فلز راحت‌تر میشه. اما خب بهای سنگینی میپردازیم. اونم از دست دادن حجم ماده تو لبه برشی و در نتیجه کاهش شدید استحکام ابزاره. و برعکسش هم صادقه، یعنی هرچی گوهر ضخیم‌تر در نظر بگیریم. دقیقاً. مثلا بریم سمت اینسرت های گرد که مقاومترین هندسه ممکن رو دارن. اونجا یه لبه تانک مابند خواهیم داشت که توانایی براده برداری تو حجم وحشتناکی رو داره. آها، اینجاست که مهندسی تولید تازه تبدیل میشه به هنر مدیریت بحران. چون همونطور که تو منابع فنی دیدیم، به محض اینکه شما میرید سمت استفاده از این گوهران ضخیم‌تر و قوی‌تر، 4 تا چالش اساسی، یا بهتر بگم 4 تا دشمن همیشگی ماشینکاری بیدار میشن. نیروی برشی، ارتعاش، توان ماشین ابزار و حرارت. دقیقاً. مثلا فرض کنید برای خشنکاری سنگین یه اینسرت گرد و ضخیم انتخاب کردید. ناگهان یه نیروی خیلی عظیمی نیازه برای هل دادن این گوه کند به داخل ساختار فلز. و این نیروی عظیم یه سری واکنش‌های زنجیره‌ای مخرب تو سیستم ایجاد میکنه. وقتی نیروی برشی بالا میره، اگه صلبیت دستگاه شما یا سیستم فیکسچر قطع کار به اندازه کافی بالا نباشه، این نیرو مستقیما تبدیل میشه به ارتعاش یا همون پدیده چت. هم مجبور آمپر بیشتری بکشه تا توان این برش رو تأمین کنه. در نهایت تمام این انرژی مکانیکی طبق قوانین ترمودینامیک تبدیل میشه به حرارت متمرکز. پس شما به عنوان یه متخصص باید همیشه ماشین ابزار خودتون رو تو ذهنتون کالیبره کنید. یعنی اگه سیستم گیربکس یا صلبیت شاسی دستگاه توان تحمل این نیروهای عظیم رو نداره، باید سریعاً استراتژی تهاجمی خودتون رو تغییر بدید. باید تاکتیکی عقب نشینی کنید سمت استفاده از لبه‌های ضعیف‌تر اما تیزتر. خب شاید نرخ براده برداری شما تو دقیقه افت کنه، اما با کاهش نیرو و حرارت فرایند را از یه شکست قطعی نجات دادید. بسیار خوب. بیایید وارد مقیاس میکرواسکوپی بشیم. من همیشه تو کاتالوگ ابزارسازا میبینم که روی مفهوم آماده سازی لبه یا edge preparation مانور زیادی میدن. از دیدگاه فیزیک ماشینکاری چطور سطح مقطع اون لبه رو تو مقیاس میکرون دستکاری میکنیم؟ آماده سازی لبه همون مهندسی پنهانیه که تفاوت یه ابزار ارزان قیمت رو با یه ابزار پیشرفته مشخص میکنه. ما 4 مدل کلاسیک داریم که رفتار سایشی و استحکاک لبه رو کاملا دگرگون میکنن. مدل اول همون لبه‌های کاملاً تیز هستند که شارپ اج. بله، این لبه‌ها زیر میکروسکوپ هیچ گونه پخ یا شعاعی ندارن. کاربردشون هم انحصاریه برای مواد خیلی نرم و چسبنده مثل آلومینیوم.
یا عملیات پرداختکاری فوق ظریف. و البته کار تو شرایطی که قطعه مستعد ارتعاشه، مثل شفت‌های بلند. درسته، چون این تیزی مطلق نیروی برشی رو به حداقل میرسونه. اما خب در برابر کوچکترین شوک حرارتی یا مکانیکی دچار لب پریدگی یا همون چیپینگ میشه. در مقابل این لبه‌های تیز ما لبه‌های گرد یا هون شده رو داریم. منطق فیزیکی پشت این مدل چیه؟ ما در واقع داریم عمدن تیزی ابزار رو از بین میبریم. دلیل اصلیش افزایش سطر مقطع برای توزیع حرارت و تنشه. با ایجاد یه شعاع میکروسکوپی روی لبه، مقاومت ابزار در برابر حرارت به شدت بالا میره. این کار اجازه میده از سرعت‌های برشی خیره کننده‌ای تو ماشینکاری فولادها استفاده کنید بدون اینکه لبه ذوب بشه. اما یه هشدار جدی اینجا هست. لبه گرد ضریب استکاک و نیروی فشاری رو بالا میبره. دقیقاً. اگه در حال داخل تراشی با یه ابزارگیر بلند با اوورهنگ زیاد هستید، استفاده از لبه گرد یه اشتباه استراتژیکه. چون نیروی شعاعی تولید شده بلافاصله ابزارگیر رو به ارتعاش و زوزه کشیدن وامی داره. پس برای شرایطی که نیاز به مقاومت به ضربه داریم چی؟ مثلا برش‌های منقطع یا ماشینکاری چدان‌های سخت پوسته. اینجا باید بریم سراغ مدل سوم، یعنی لبه‌های پخدار. بله، همون لبه‌های چنفرشبه. لبه پخدار یه سطح شیبدار کوچیکه که نقطه تمرکز تنش رو از روی لبه اصلی به عقب منتقل میکنه. این هندسه تو برابر ضربات متوالی مقاومت بی‌نظیری داره. ولی یه شرط اساسی برای استفادهش وجود داره. شما ملزم هستید نرخ پیشرویی یا فید ریتس رو انقدر بالا ببرید که ضخامت براده‌ای تولید شده از طول اون پخ میکروسکوپی بیشتر باشه. وگرنه اگه پیشرویی خیلی کم باشه، براده به جای بریده شدن روی سطح پخ مالیده میشه و قطعه کار دچار کارسختی خیلی شدیدی میشه. کاملا درسته. و در نهایت برای خشنکاری‌های فوق سنگین، مدل 4 رو داریم که ترکیبی از پخ و گردی هست. این هندسه بیشترین مقاومت ممکن رو تو برابر متلاشی شدن ابزار ارائه میده، اما نیازمند دستگاهی با بالاترین سطح صلبیت و توان اسپیندله. این تنوع تو طراحی لبه‌ها واقعا شگفت‌انگیزه. حالا وقتی می‌خوایم این لبه‌های مهندسی شده رو روی دستگاه به کار بگیریم، با 2 تا استراتژی کاملا متفاوت تو طراحی خود اینسرت‌ها روبرو میشیم. خانواده اینسرت‌های پوزیتیو و نگاتیو. انتخاب بین این دوتا در واقع تقابل مستقیم بین نرمی برش و اقتصاد تولید هست. خب بیایم کالبد شکافیشون کنیم. چرا من به عنوان ماشینکار باید از اون برش نرم اینسرت پوزیتیو چشم پوشی کنم و برم سراغ نگاتیو؟ ببینید، اینسرت های پوزیتیو زاویه آزاد ذاتی دارن، یعنی دیواره های جانبیشون شیب داره. این طراحی گووه رو تیزتر میکنه، استحکام رو کاهش میده و برای قطعات دیوار نازک عالیه. اما به خاطر همون شیب دیواره زیر لبه خالیه و استحکام افت میکنه. و از همه مهمتر، شما فقط میتونید از لبه های بالایی استفاده کنید، یعنی اینسرت های پوزیتیو کلا یک طرفه هستن. و اینجاست که اینسرت های نگاتیو با اون ساختار مکعبیشون وارد بازی میشن. گووه های 90 درجه و دیواره های کاملا عمود. همین ساختار 90 درجه باعث میشه به شدت محکم باشن، اما مزیت اصلیشون کاملا اقتصادیه، چون دیواره ها مستقیم 2 طرفه هستن، یعنی یه اینسرت مربعی 8 تا لبه برشی به شما میده. در حالی که مدل پوزیتیوش فقط 4 تا لبه داشت. اما چالش اینجاست که اینسرت نگاتیو هیچ زاویه آزادی نداره. برای اینکه دیواره به قطعه نماله، خود ابزارگیر باید اینسرت رو با زاویه کج ببنده، مثلا منفی 6 درجه. درسته، و خب این یه تناقض فیزیکی ظاهری ایجاد میکنه. دقیقاً. اگه لبه با یه زاویه حمله کند و منفی با فلز درگیر بشه، قاعدتاً باید نیروی برشی وحشتناکی ایجاد کنه. اما ما تو عمل می‌بینیم ابزارهای مدرن نگاتیو خیلی نرم براده برمی‌دارن. راز این تضاد چیه؟ راز اصلی تو مفهومی به نام زاویه براده مؤثر یا همون افکتیو ریک انگل نهفته است. طراحان ابزار میان روی سطح خود اینسرت نگاتیو یه براده شکن عمیق با زاویه‌ای به شدت مثبت طراحی میکنن. مثلا مثبت 17 درجه. آها، پس وقتی ابزار درگیر میشه، متالورژی قطعه با جمع جبری این 2 تا زاویه روبرو میشه. دقیقاً.
منفی 6 درجه شیب هولدر به علاوه مثبت 17 درجه شیب روی اینسرت. نتیجه میشه یه زاویه برشی مؤثر مثبت 11 درجه. یعنی تو عمل استحکام یه ابزار دو طرفه نگاتیو رو دارید، اما نفوذ نرم یه ابزار پازیتیو رو تجربه می‌کنید. این یکی از زیباترین دستاوردهای مهندسی تولید محسوب میشه. واقعا شاهکاره. خب ما لبه رو آماده کردیم و زاویه مؤثر رو هم بهینه ساختیم. همه اینا تو نهایت برای مدیریت یه خروجی مشخص طراحی شدن. یعنی خود براده. براده مثل یه آزمایش خون برای دستگاه شماست. سلامت کل سیستم ترمودینامیکی برش رو نشون میده. طبق منابع فنی ما مواد از نظر تولید براده متفاوتن. مثلا گروه K که چدانها هستن یا گروه H که فولادهای سختکاری شدن دردسر زیادی ندارن. بله، اونا به خاطر ماهیت ترد شدهشون ذاتاً براده‌های کوتاه و خرج شده تولید میکنن. چالش واقعی مهندسی تو مواجهه با مواد با براده‌های بلنده. یعنی فولادهای کربنی تو گروه P، زنگ نزنهای آستینیتی تو گروه M، سوپر آلیاژهای پایه نیکل تو گروه S و آلومینیوم تو گروه N. این مواد به خاطر ساختار شکل پذیرشون حین برش تمایل شدیدی دارن نوارهای پیوسته و طولانی فلزی بسازن. و هدف نهایی ما رسیدن به اون فرم هندسی طلاییه. براده‌ای به شکل عدد 6 انگلیسی یا فرم کامامانند و فنری. چرا این شکل اینقدر مهمه؟ صرفاً برای اینکه تو دستگاه گیر نکنه؟ نه، مسئله خیلی فراتر از مدیریت ضایعاته. دلیلش کاملاً ترمودینامیکیه. تو ماشینکاری مدرن دمای منطقه تغییر شکل پلاستیک اولیه راحت بین 600 تا 700 درجه سانتیگراد نوسان میکنه. اگه نتونیم این حرارت رو مدیریت کنیم، ساختار قطعه آسیب میبینه و لبه کاربایدی هم تغییر شکل پلاستیک میده. دقیقاً. وقتی شما موفق میشید براده رو مجبور کنید به فرم عدد 6 در بیاد و پرتاب بشه، این براده به عنوان یه حامل انرژی عمل میکنه و میتونه تا 80% از کل حرارت تولید شده رو با خودش از سیستم خارج کنه. این نکته خیلی حیاتیه. همینجا باید یه باور غلط رو بین ماشینکارا از بین ببریم. تو کارگاه میبینید براده فولاد تغییر رنگ داده و به رنگ بنفش یا آبی تیره در آمده. غریزه اولیه اینه که توقف اضطراری بزنن. فکر میکنن ابزار داره نابود میشه، اما علم ترمودینامیک میگه براده سوخته مدال افتخار یه مهندس ماشینکاریه. اکسیداسیون و آبی شدن براده اثبات میکنه که اون حرارت عظیم 600 درجه‌ای با موفقیت وارد براده شده و از سیستم دفع شده. پس اگه براده فولاد نقره‌ای و براق باشه باید نگران بشیم، چون یعنی حرارت داره وارد قطعه یا ابزار میشه. به خاطر همینه که تو ماشینکاری خشک میبینیم قطعه کاملا خنک میمونه، در حالی که بارانی از براده‌های سوزان آبی رنگ به بیرون پرتاب میشن. بسیار عالی. حالا اگه نتونیم این براده ها رو بشکنیم و مکلافی بشن چه اتفاقی میفته؟ براده‌های پیوسته و کلافی کابوس تمام عیارن. دور قطعه کار میپیچن و مثل یه المنت حرارتی انرژی گرمایی رو مداوم به لبه برشی برمیگردونن. باعث فرسایش زودرس میشن و البته کیفیت سطح قطعه رو هم نابود میکنن. خب چطور مجبورشون کنیم به فرم 6 در بیان؟ تکنولوژی براده شکن یا همون چیپ بریکر اینجا وارد میشه. هندسه ها و موانع میکروسکوپی روی لبه اینسرت. تو استانداردهای ایزو یه طبقه بندی دقیق داریم. کلاس A برای پرداختکاریه با عمق و پیشروی خیلی کم. براده نازکه، پس براده شکن هم باید ظریف و نزدیک لبه باشه تا این فویل نازک رو خم کنه. و در مقابل کلاس آر رو داریم برای خشنکاری که ضخامت براده توش بالاست. اگه از براده شکن ظریف استفاده بشه، براده سریع اونو خرد میکنه. پس کلاس آر زمخت و با فاصله دورتر از لبه طراحی میشه. کلاس ام هم برای شرایط متوسطه. این طبقه بندی عالیه. حالا یه سناریوی واقعی. فرض کنید ابزار درست انتخاب شده، اما براده ها کلافی شدن. واکنش فوری ما باید چی باشه؟ افزایش سرعت؟ به هیچ وجه. سرعت برشی تأثیر ناچیزی رو شکستن براده داره. قانون طلایی اینه برای شکستن براده های مزاحم اولویت مطلق شما باید افزایش نرخ پیشرو یا فیدریت باشه. دلیلش تو مکانیک جامدات چیه؟ وقتی پیشروی زیاد میشه ضخامت مقطع براده بیشتر میشه دیگه.
و با افزایش ضخامت ممان اینرسی سطح به شدت بالا میره. براده سلبتر و خشکتر میشه. وقتی با سرعت به براده شکن برخورد میکنه، جای اینکه نرم خم بشه تحت تنش خمشی شدید میشکنه. و در کنارش بازی ظریفی با عمق برش هم میتونیم داشته باشیم. کاملاً. خیلی وقتا کاهش عمق برش در ترکیب با پیشروی بالا معجزه میکنه. مقطعی ایجاد میشه که بهترین تناسب رو داره و عالی تو محفظه براده شکن گیر میکنه و فنری خرد میشه. پس به عنوان جمع‌بندی تسلط رو این پارامترها، از اینکه بدونید کی از لبه پخدار استفاده کنید، درک زاویه براده مؤثر و تحلیل زبان ترمودینامیکی براده‌های بنفش دقیقاً همون چیزیه که مرز بین یه اپراتور ساده و یه مهندس تولید رو رسم میکنه. و برای حسن ختام میخوام یه ایده تأمل برانگیز مطرح کنم. ما دیدیم کنترل دقیق هندسه تا 80% حرارت رو خارج میکنه. حالا فکر کنید با ورود هوش مصنوعی به طراحی ابزارگیرها چی میشه اگه تو آینده ابزار بتونه ریز هندسه ها رو به صورت لحظه‌ای تغییر بده؟ یعنی سنسورها همون لحظه شرایط رو حس کنن و زاویه مؤثر براده رو تطبیق بدن. بله، شاید یه روزی با کنترل هوشمند همین شوک حرارتی بتونیم خواص متالورژیکی سطح رو حین ماشین کاری بهبود بدیم و کلاً نیاز به عملیات حرارتی ثانویه تو کوره ها حذف بشه. یه چشمانداز فوق‌العاده و یه تغییر پارادایم واقعی تو مهندسی تولید. پس دفعه بعد که تو کارگاه کنار یه دستگاه تراش ایستادید و پرتاب شدن اون براده‌های آبی شکل 6 رو تماشا کردید، به یاد این بررسی عمیق بیفتید و بدونید در حال تماشای یکی از زیباترین تقابل‌های فیزیک جامدات و هندسه هستید. از اینکه تو این تحلیل همراه ما بودید متشکریم و شما را به فکر کردن درباره این مفاهیم دعوت می‌کنیم. خدا نگهدار.